سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب اومدیم به شهر کرج به محله گوهردشت و میخوایم بریم و مرکز خرید نیکا یا نیکامال رو با هم دیگه ببینیم. پس مثل همیشه تا آخر ویدیو همراه ما باشید. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز جمعه است و ساعتم حدود 9 به شبه و دما هم حدود 27 درجه سانتیگراده. مرکز خرید نیکامال یکی از پاساژهای معروف شهر کرجه. توی ضلع جنوبی فلکه اول گوهردشت. محله گوهردشت هم که یکی از محله‌های خوب کرجه، من قبلا ازش یک ویدئویی رو توی کانال گذاشتم و این محله رو بهتون نشون دادم. مرکز خرید نیکامال یه مجتمع تجاری اداریه. 24 طبقه داره که شامل 7 طبقه پارکینگ، 5 طبقه فروشگاه، 1 طبقه هایپر مارکت، 1 طبقه فودکورت و 10 طبقه هم اداری داره. نیکامال بزرگترین برج شهر کرج هم هست. شما میتونید توی این مرکز خرید فروشگاه‌های لباس مردونه، زنونه، لباس بچگونه، کیف و کفش، لوازم خانگی و دکوری، طلا و جواهر و لوازم آرایشی بهداشتی رو ببینید. همونطور هم که بهتون گفتم یه هایپر مارکت هم داره که توی طبقه -1 که شما میتونید مایحتاج غذایی و خونه خودتون رو از این هایپر مارکت تهیه کنید. اینجا طبقه اوله و همونطور هم که میبینید فروشگاه لباس زیادی هم داره. من اونطور که شنیدم قیمت لباس ها تو این مرکز خرید مناسبه. حالا ما مثل همیشه طبق روال ویدیوهای قبلی میریم و قیمت لباس هم بهتون نشون میدیم. ساعت کار این پاساژ هر روز از ساعت 10 صبح تا 10 شبه. برای اینکه با مترو به اینجا بیاین باید ایستگاه مترو گلشهر توی خط تهران کرج از قطار پیاده بشین و سوار تاکسی‌های محله گوهردشت بشین و فلکه اول گوهردشت پیاده بشین. اگر هم از داخل شهر کرج میخواین به اینجا بیاین باید از طرف سرای گوهردشت به فلکه اول گوهردشت بیاین. به نظرم بهتره که بریم تو این فروشگاه و قیمت چند تا از لباس‌هاشو بهتون نشون بدیم. این شلوار قیمتش 428,000 تومنه یا به دلار میشه حدود 14 دلار برای افرادی که ایرانی نیستن و میخوان قیمت ها رو بدونن. این لباس دخترونه هم قیمتش 189,000 تومنه که حدود 6 دلار میشه. این تیشرت هم که از نظر من تیشرت قشنگیه، قیمتش
428,000 تومنه یا حدود $14. بریم قیمت یک کفش هم بهتون بگم. این کفش قیمتش خورده 448,000 تومن یا حدود $15. به نظرم قیمت اجناس مرکز خرید معمولیه، یعنی نه زیاد گرونه و نه ارزونه. حالا نسبت به جاهایی که ما تو ویدیوهای قبلی رفتیم و دیدیم قیمتش به نظرم معمولیه. بریم طبقه 4 و فودکورت هم بهتون نشون بدم. اینجا همونطور که میبینید رستوران و کافه‌های زیادی داره که من دارم نگاه میکنم اسم رستوران ها رو میبینم زیاد از نظر من شناخته شده نیستم. حالا شاید من نمیشناسم. یه فضای بازم داره که بریم اونجا هم بهتون نشون بدم. اینجا قسمت رستوران ها توی فضای باز یا روف گاردن که از نظر من اگه خودم باشم حتما اینجا رو انتخاب میکنم برای نشستن، چون بریم جلوتر بهتون نشون بدم یه ویو خیلی خوبی به قسمت شمالی شهر کرج داره.
دوستای عزیزم خیلی ممنونم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. خیلی ممنونم بابت حمایتاتون و کامنتاتون. حتما نظرتون رو راجع به این مرکز خرید به ما تو قسمت کامنت ها بگین. مثل همیشه شاد و پر انرژی باشین، مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.